اگر آدمی شریف است به جان آدمیت، ز چه رو لباس زیباست نشان آدمیت. دیگر آدمی چه دارد به جز این لباس زیبا؟ سپری شده است انگار زمان آدمیت. رسد آدمی به جایی که به جز خودش نبیند، پس از آن دیگر نباشد نگران آدمیت. به لباسهای چسبان رسد آدمی به جایی که عیان شود به انظار نهان آدمیت. ولی آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، متحرک است و گویاست زبان آدمیت. همه دم زدن چه حاصل ز جدال حق و باطل، چو دمی نباشد آزاد بیان آدمیت. اگر آدمی شبیه بز و گاو و گوسفند است که نیازمند باشد به شبان آدمی. ز دروغ گفتن انسان برسد به سود سرشار، که شده است راستگویی به زیان آدمیت. پس از این خدای رحمان چو دروغ گفت انسان، تو بکوب مشت محکم به دهان آدمیت.